شعر است تحت عنوان غروب بامیان اهدا شده با مجسمه بودا در 50 سال تقریبا قبل. ای شام بیزبانی شبهای بامیان، ای شام بیزبانی شبهای بامیان، کاهسته از کرانه اقصای آسمان، با نرمی و شکیب لغزیده میکشی یک پرده سیاه بر این مرز باستان. در شوکت غروب تو راز نهفتند، از کشتگان عشق که چیز نگفتند. چشم گشاده اند و در آتش فتاده اند، دریا ندیده اند و در را نسفته اند. یک بوسنا گرفته ز عالم گسستند. ای موج تیره اندک آهسته تر خرام، کان سو غروب تیغ کشیده است از نیام. در واپسین نفس از تیرهای مهر، بر پنبه های ابر چکیده است خون شام. در بارگاه حضرت سلطان آفتاب هرگز ندیده اند شام چنین ملون و سحر چنین تمام. چون رنگ باده ها با تباین میان جام، نه ندیده اند غروب با این جلال. نه ندیده اند غروب با این جمال، ابر با این شکوه و نشسته با این جلال. رنگ افق چه کاسه خون است یا شراب، یا اخگر به دامن گردون ز آفتاب، یا چون نگین سرخ بر مخمل کبود، یا آتشی که جنگلی هستی کند خراب. آهسته از کرانه مشرق شب سیاه، سر می کشد چو پیکر افریت از گناه. وان سوی آفتاب از پشت کوه ها، بر بامیان می فگند آخرین نگاه. با نغمه لطیف نسیم شبانگهی، با نغمه لطیف نسیم شبانگهی، یک آرمان مرده نموده است همراهی. شاید به زیر خاک شهزاده شهید، از دل کشیده حسرت تاج شهنشهی. در وادی بوتان نه گلی هست و نه ملی، نه عاشقی نه تار ربابی نه بلبلی. نه ساقی جنون زده نه مست بی سره، نه ساقی جنون زده نه مست بی سره. نه داغ لاله نه شکنهای سنبله. آشوبگاه غلغله خاموش و بی صدا، نه نقش کاروان و نه هنگامه درا. نه دخت چنگزن در کوشک امیر، نه ورد عابد به نیایشگاه خدا. مرغ با پای هیکل بودا نواگر است، مرغ با پای هیکل بودا نواگر است. گویی ز بیزبانی عالم پیامبر است، کین زورق سپهر این کشتی حیات، بر موجهای غارت و وحشت شناور است.